سلام علیکم دوستان. تشکر شما که ویدیو تو مونید. امروز دختر ما الفت و طول فرمایش فروت چاٹ کده. رفتیم میوه ورده بخیر. حال در فرمایش زیر دیگه فروت چاٹ جور مونی دعا کنین انشاءالله خوب زبردست فروت چاٹ جور شونه. دوستان عزیزینان دیگه درو خربوزه قیلمونو برای فروت چاٹ. خربوزه خوب مزدار بود فروت چاٹ. میده دانه باید که باشد خربوزه دیگه زیاد کلان نباشد. میده دانه شونه ریزه شونه. हमारा भी मालूम हो सके करो मजदार हमारे ताजदार बच्चे मंदर वीडियो जोर होना. ahliwari amshi است دوستان. amش ریزه قیله کده رئیس و بخیر وزیر کدزنا تمام آخر ش یک جای منی یک جای کدی بعد مسالای وزیر کدماس کٹ کده از خوب بهترین چاٹ مسالا برای شما جور منو تو کده بورین که چطور جور بشن. برادران دوستان یک ریزه خربوزه بود. 1 کیلو آم است، 1 درجن کیله، 1 کیلو سیب، 1 کیلو انگور. اینمی تمام چیزا رو میکس کرده آخرش بخیر کدماس از اینا رو خوب پشتمای فروت چاٹ جور منید مزدار. دوستان اینا میواری سیوش است. درو سیوش ریزه کده داریم. داخلی مراحل است. انگورم صاف سوتره شده اوخش شده. گاهی باید که مردان در خانه کار کنه فروت چاٹ جور کنه. اگر دو دیگ یاد را دیگ کنه برای اولاتا ملکل ازو کدام هایی نیست تایمشم پاس میشه خانم خوش میشه تمام که امروز بابای بخشه من بود چیز جور کنه. مرادی تمام یک جای منی بخیره. انشاءالله که امید دارم بسیار مزه‌دار ماره.
شما هم دعا کنین برای از ما که کامیاب شدن چوتوا بخوره و لاتا بخوره تعریف مکن و دوستان این میوهش قیمه شد بسیار میده میده گوشه ماش هم تند شد خوب نرم شد که مرچ سیاس به ذایقه بندازیم اینی چاٹ مساله است میرم کسا از به ذایقه بندازیم بسا میرم یه باز میتر پینت کنیم خوب کلر رو بکدک اینی خوشنمای کلر بکدک ماس کم टेस्ट کنم چیز رنگه شده بهترین دادا اینا را بالکو اینی رو بغل بیلو منیش بیلو امین بس اینا رو ماسه کسنه کلی زینی نزی حال بچه من اینه ببریم دخانه टेस्ट کنیم غیر تاجدار نشان بدیم یعنی چاٹ مساله فروت چاٹ مجور شدک یعنی رخسار مادر ببرین بخورین دیگه تشکر دوستا ویدیو رو تو کردین همی ویدیو رو لایک کنین سبسکرایب کنین دوستان فرام بگین مزید انشاءالله خود ویدیوها برایشون جور منی بسیار تشکر شما دوستا خوش باشین سلامت باشین